همه جا به بهانه تو که مگر برسم در خواب. همه جا دنبال تو میگردم، همه جا دنبال تو میگردم که تویی درمان همه دردم. حالا یا ابا صالح، یا ابا صالح مددی مولا، یا وصی الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي یا ابن رسول الله. صدا زد بابا اینم میال عباس، حالا دست تو بیار بالا به اون لحظه ابی عبدالله امام زمان تو صدا بزن. همه دوست دارم با همه وجودشون بگم یا ابن يا سادتي ومبالي إني توجهت بكم أئمتي وعدتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله. های حرم گوشه ای باز لا نمیخواهم، روی پرهای من بزن مهری